من دخترت سمینو برای پسرم حمزه خواستگاری میکنم. آبجی از اینجا برین لطفاً. لطفاً از اینجا برین. سوفیا گفتم از اینجا برین. سوفیا؟ سوفیا چی؟ ها؟ سوفیا چی؟ شما چطور جرأت کردین دخترمو خواستگاری کنید؟ سوفیا آروم باش. چرا آروم باشم؟ شما نشنیدین ایشون چی گفتن؟ من چرا دخترمو به یه مرد زن و بچه در باید بدم؟ اما حاله داره میره. حمزه اونو طلاق میده. حمزه طلاقش بده یا اون خودش بره. اما پسر شما بابای یه بچه است. دختر من دیگه چه عیبی داره ها که نتونه با پسر مجرد ازدواج کنه؟ از اینجا برید دیگه. حتی اشتباهاً هم به دختر من فکر نکنید لطفاً. و اگه فراموش کردید به یادتون میارم. سمین ببین این مامان چی داره میگه. تو بهش بگو سمین، چون هیچکی بهتر از یه مادر حال دخترشو نمیفهمه. سمین یالا بهش بگو که تو از همون اول حمزه رو دوست داری. سوفیا خودت که اینو خوب میدونی. تو چرا حرف نمیزنی سمین؟ نه خیر زنم، من بابای یه بچه و شوهر یه زن مظلوم رو نمیتونم دوست داشته باشم و مامانم کاملا درست میگه. لطفاً دیگه هیچ وقت برای همچین خواسته ای پیش ما نیاین. دیگه برای هیچ خواسته ای لازم نیست که اینجا بیای آبجی. جلیل آقا لطفاً بهش بگین من نمیخوام قیافه هیچ کدوم از اینا رو اینجا ببینم. زنده داشت لطفاً. سمین من همیشه تو رو دوست داشتم و همیشه تو رو به عنوان عروسم دیدم. من تو رو خیلی دوست دارم. یه دختر تحصیل کرده، فهمیده و با وقار و زیبا هستی. شما اصلا منو دوست ندارین زنم، بلکه این ذات خودخواهانتونه. دختری که خوشتون نیومد عروستون شد و اونو رو که میخواستین عروستون کنین از دستتون رفت. راستشو بخواین شما عقده‌ای شدی. شما میخواین حاله رو شکست بدین. شما دوست دارین دل خودتون رو شاد کنین. سمین برای شما هیچی نیست. پس لطفاً برین. بفرمایید زنم. نه خیر زنم، من بابای یه بچه و شوهر یه زن مظلوم رو نمیتونم دوست داشته باشم. دختری که خوشتون نیومد عروستون شد و اونو رو که میخواستین عروستون کنین از دستتون رفت. مامان من با کامبیز نامزد نمیشم. شما قبل از جواب دادن نباید ازم میپرسیدین؟ لطفاً برید و بهشون بگین نه. شما اصلا منو دوست ندارین زنم، بلکه این ذات خودخواهانتونه. تو چی داری میگی؟ یه بار دیگه بگو. دارم بهتون میگم نمیخوام باش نامزد بشم، وگرنه همون روزی نامزدی بهتون نشون میدم. من تو رو میکشم. تو اینو مسخره بازی فکر کردی؟ کی بهت این جرأت رو داده؟ من تو رو زنده نمیذارم. میکشم. شهناز! من تو رو زنده نمیذارم. شهناز! ولش کن. تو دیوونه شدی؟ آره من دیوونه شدم. چی شده؟ چرا میخوای اینو بکشی؟ داشتی خفش میکردی؟ اگه از این به بعد دست روش بلند کنی قسم میخورم دستتو میشکنم. آره من جلادم، اما حرفی که این صدا هستن اگه بشنوید شما هم اینو خفه میکنید. مگه این چی گفته؟ که نامزد نمیکنه، نمیخواد نامزد کنه. داره منو تهدید میکنه. رسول منو داره میگه جلوی همه جواب نمیده. ما یه خانواده با آبروییم. این بچه ها رو برای این روز به دنیا آورده بودم که بزرگ بشن و ما رو روسیا کنن، ما رو بی آبرو کنن. برای همین روز پسرم از یه طرف لج کرده و دخترم هم داره تهدیدم میکنه. تو همچین چیزی گفتی رومی؟ ببین برات سوء تفاهم پیش اومده، یه نگاه بهش بکن. هر چی تو بگی اون همون کارو میکنه. اصلا چرا باید بگی؟ بس کن عزیزم، بس کن عزیزم.
بس کن این چه طرز رفتار زن؟ برو تو اتاق خودت. برو عزیزم. بیا آب بخور. دارم میام. کیه؟ صبر کن دیگه. حمزه تو؟ میتونم بیام داخل؟ بیا. ممنونم. یه خورده آب میاری لطفا؟ آره. متشکرم. पूछो ना हम सताए हुए हैं ये इश्क तुम न करना ये रोग ही लगाए दफन खुद करे है फिर सोग भी मनाए بابا مدارک منو خواست و عمو هم بهش داد. زنمو مدارکو داد. حمزه هم اونجا کنارشون بود. اون هیچی نگفت. این معنیش چیه مریم؟ بابا زیاد حرف نزد. خیلی عصبانی بود. من لندن برم چیکار کنم؟ مامانت همینجوریشم از من خوشش نمیاد. اون نمیذاره من پیشتون بمونم. حاله چی میشه اگه مامان ازت خوشش نیاد؟ هر جا دلت خواست میتونی اونجا بمونی. ببین تو چرا سعی میکنی که همش به یکی تکیه کنی؟ تو لندن رفتی درستو کامل کن، دنبال کار بگرد، روی پای خودت وایسا و با بچت یه زندگی شاد و شروع کن. اینجوری که تو داری میگی اصلا آسون نیست. مشکل چیه؟ تو اصالتا از همون جایی میتونه اونجا راحت زندگی کنی. وقتی از قلب کسی که دوستش دارم اینجوری بیرون افتادم، حالا اگه همه دنیا رو به هم بدن چه فایده ای داره؟ حاله خودت به هم بگو، بالاخره تو ازمون چی میخوای؟ خودمم نمیدونم چی میخوام. وقتی از حمزه دورم انگار نفسم قراره بهم بیاد و وقتی جلوم میاد اون چرا مدارکو به بابام داد؟ حاله به نظر من اون اصلا فکرای خوبی درباره خرم نکرده. متوجه میشی چی میگم؟ نه من فکر نمی کنم همچین چیزی باشه. اون به هم اعتماد داره. اون هیچ وقت همچین فکری نمی کنه. خب چی میتونم بگم؟ این تصمیم خودته.
چی؟ چی داری میگی؟ دوباره بگو. همون چیزی که شنیدی. با حال ازدواج کن، من از سر راهتون کنار میرم. هیچ مردی نمیتونه همچین حرفی بزنه. تو حواست سر جاشه؟ نه، من حواسم سر جاشه. اگه بخوای میتونی امتحانم کنی. اسمم حمزه رسول احمد. اسم بابام رسول احمد. چشمام درست میبینه. هیچ وقت اینقدر درست نمیدیده. اینو ببین، این یه گلدونه و داخلش هم یه گله، مگه نه؟ میبینی؟ نگاهش خیلی خوشگله. این ایده مزخرف چجوری توی ذهنت اومد؟ کی بهت گفت؟ حاله گفت؟ حالا اگه بمیرم نمیتونه همچین حرفی بزنه. راستش حاله چیزی نگفته. قبلا پرسیده بودم ازش. احساس میکنم خیلی خوب میشناسیش، مگه نه؟ تو اصلا انگار اونو نمیشناسی. شاید. واسه همین میگم که تو و اون... بس کافیه حمزه. حرفتو بیشتر از این ادامه نده. تو قبول کنی یا نه؟ حتما پشت سر این اتفاق نقشه جدید مامانته. حق نداری راجع به مادرم حرف بزنی. باشه نمیگم. اصلا هیچی نمیگم. چون اگه یه پسر به مامانش بی‌اعتماد بشه، پس دیگه به هیچ زنی توی زندگیش اعتماد نمیکنه. من اینجا به گفته کسی نیومدم. حمزه تو بدجور دچار سوء تفاهم شدی. من میتونم بهت توضیح بدم. من دیروز توی چشمات شک و دیده بودم. اتفاقا شکم دیروز تموم شد. من دیروز حاله رو در کنار تو خندون دیدم پسر. تو میدونی من فکر میکردم که حاله فقط با حمزه میتونه بخنده. اوایل البته نمیخندید. در واقع اوایل غمگین بود. همیشه خدا گریه میکرد. خیلی زحمت کشیدم بخنده، ولی من از تو تعجب میکردم. راستش من و اون به ناچار ازدواج کردیم، اما شاید انتخاب اصلیش تو بودی. تو، من و این بچه هممون با هم میریم لندن. بهت قول میدم اونجا به همان خوش بگذره. تصویر من में बसी यार की तस्बीह पड़ी तेरे प्यार की दिल ये मेरा तेरे दिल से जा मिला है रब से जिसको मांगा